وزارت معارف و علم تاجیکستان قاعده نوی را پیشنهاد کرده است که بر پایه آن سفر خارجی کارمندان ساحه معارف و دانشجویان بدون اجازت مخصوص منع خواهد شد. طبق طلبات نو، مدیران مکتب‌ها و رئیسان دانشگاه‌ها سفرهای خارجی خود را باید با حکومت تاجیکستان موافقه کنند. اکثر دانشجویان تاجیک از این سند جانبداری نمی‌کنند. به اندیشه آنها این دستور حقوق آنها را پایمال می‌کند. محصلین تاجیک میگن به کجا، کی و به کدام دلیل سفر کردن این حق انسانی هر شخص است. این یک اقدام زیادتی است. ما در اتحاد شوروی که سفر به خارج را منع میکرد زندگی نداریم. ما در دولت دنیوی و حقوق بنیاد زندگی داریم. وزارت معارف نه همیشه اجازت میدهد و این نقص حقوق دانشجویان است. بهتر این است که به آنها آزادی داده شود. به نظر من اجازه پدر و مادر کافی است. اگر آمار محصلینی که در خارج تحصیل میکنند وجود داشته باشد، از روی آن میتوان شماره متخصصانی را که بعداً با وطن بازگشته و کار میکنند معین نمود. مگر دائم چنین نبود؟ طبق قاعده نو برای سفر به خارج کشور، دانشجویان و کارمندان ساحه معارف باید چندین حجت را به مقامات پیشنهاد کنند. از جمله هر جوان باید پیش از سفر مکتوبی رسمی با امضای رهبر مؤسسه تعلیمی، نسخه شناسنامه خارجی، حالنامه، نسخه دعوتنامه برای چاره‌بینی و سبب و مقصد سفر را به وزارت معارف پیشنهاد کند. ولی با این وجود امکان دارد به این دانشجو یا آموزگار برای سفر اجازه ندهند. در نظام قانونگذاری و حقوقی تاجیکستان طبق ماده 10 سرقانون تاجیکستان معیار و پرینسیپ‌های بین المللی، قراردادهای بین المللی تاجیکستان، موافقت‌های دو طرفه از بلندترین پشتیبانی برخوردار هستند و آنها بر قانونیت فعلی اولاترند. مقامات وزارت معارف و علم تاجیکستان گفتند که هدف از تهیه دستور نو به تنظیم درآوردن سفر دانش آموزان و محققان به خارج کشور است. به باور متخصصان این نهاد، قاعده نو برعکس سفر را به خارج آسان‌تر می‌کند. همچنین با این راه وزارت معارف می‌خواهد جوانان را از گروه‌های افراطگرا حفظ کند. تا راه اندازی این قاعده در این بخش یک نوع بی‌نظمی بود. پیشنهاد هیچ یک سند طلب نمی‌شد و معیاری هم موجود نبود که معین کند کیها حق سفر به خارج را دارند. اما یک منبع از وزارت معارف میگوید قاعده تنظیم سفر به خارج دستور از بالاست. طبق سند نو همچنین ضمن بازگشت از خارج، دانشجویان کارمندان ساحه معارف باید به مقامات حسابات دهند که دور از وطن به چی کار مشغول بودند.